همیشه معتقد بودم که مرد میتونه بهتر از زندگی باشه، چون دوباره به عزیزانت ملحق میشی. مرحومه الهه حسین نژاد فرزند محمد. من بگم یکی از حرفه‌ای ترین ادوار مذاکراتی بود که تا الان داشتیم. چی بود؟ مجارم زدن. صدای انفجار در برخی مناطق شنیده شد. برخی از حمله هوایی رژیم صهیونیستی خبر دادند. پرومتکس هدف یک حمله سایبری قرار گرفت. پدر خانم منو که کارت آمایش شد مأمور نیرو انتظامی اومده گرفته. عجب بوم میزنه یه صلوات عنایت بفرمایید. خیلی خوشحالم که ایرانی‌ام، باعث افتخارم. از صمیم قلب دوستتان دارم ملت ایران. خالق مشروقات رخر بلا نمیفهمی. تا می اومد خب برقامون دکتر علی برامد کوالیفیکیشن. وای شرکت کاله راه در جهان یکی بنزین سنرخی شد. یا الان اعتصاب سراسری بازار. دولت این اعتراض ها رو به رسمیت میشناسه. من اولین فراخوان خود را امروز با شما در میان میگذارم. موساد خیلی روشن میگه ماموران من در خیابانن. شاید اصلا بازی اعتراضات دیگه چندان دقیق نباشه. ما در یک جنگ شهری تمام عیار هستیم. بچه‌های تو خیابون مسلح. سپر من کجایی بابا؟ آتیش زدن مسجد. 2427 تن از شهروندان مظلوم ایران عزیزمان به فیض شهادت نائل آمدند. من منتظر اون وقت لعنتی هم که اون وقت بیاد. میهنان عزیزم کمکی که رئیس جمهور ایالات متحده وعده داده بود اکنون رسیدن. بینندگان عزیز، منابع مطلع از تجاوز نظامی رژیم صهیونیستی به ایران با همراهی آمریکا خبر میدن. قرار دادن مدرسه‌ای در شهرستان مینا، خون بچه‌های ما، خون دانش آموزان ما با کتاب‌هاشون اینجا آغشته شد. فاطمه زهرا کمکم کن. انا لله و انا الیه راجعون. بعد از عمری مجاهدت، روح بلند و ملکوتی کوه نستوه ولایت، پدر مهربان امت، رهبر و امام مسلمین حضرت آیت الله العظما سید علی حسینی خامنه‌ای به ملکوت اعلی پیوستند. امام حسین علیه السلام فرمود کسی مثل من و کسی مثل یزید بیعت نمی‌کنه. رفتیم مذاکره کردیم، وسط مذاکره حمله کردیم. دوباره زدن بچه‌های مردم رو
بسم الله الرحمن الرحیم. تهدید بزدل و متجاوز آمریکایی جنایتکار و رژیم وحشی و کودککش صهیونیستی اعلام می‌کنیم. ناگزیر هستید سربازانتان را به آب انداخته و حیثیتتان را به باد بدهید. دوران قلدری شما تمام شده است. تنها پناه شما برای گریختن از ضربات عملیات کوبندگی ایران مقتدر، خروج از منطقه یا انتخاب مرگ است و من نه الا من عند الله العزیز الحکیم. من عاشق ایران، من عاشق ایران. Islamic Republic of Iran. ایران واقعا مادره، با دنیا عوضش نمی‌کنه. ایران مادر، همه میدونن ایران مادره. اصلا ایران رو با هیچ جا واقعا نمیتونم عوض کنم.